الان داریم کجا میری؟ الان داریم کجا میری؟ شیرینی عروسیمون. بخور. چیزی از گلوم پایین نمیره. منم نمیتونم چیزی بخورم. پس چرا اینقدر سفارش دادی؟ عروسیمونه ها. نباید خسیس بازی در بیارم. یادته؟ توی همین هتل به این پیشنهاد دادی. حالا باورت شد که ازدواج کردیم دیگه؟ من از اولش هم مطمئن بودم که تو با هم ازدواج میکنی. جدی؟ باشه. هیچ وقت فکرشو نمی کردم که اینطوری شه. هوری، دیگه باید باور کنی. دیگه باید دوتامون باور کنیم که زن و شوهریم. حالا تو هم یه چیزی بخور دیگه، وگرنه قطارمون دیر میشه. به جز لباسی که از نیوشا گرفتم هیچی با خودم نیاوردم. مامانم تا خونه یه اونم میره. الان فکر کردی؟ ناراحت شدم و از خونه اومدم بیرون. البته من ناراحت شدم که از خونه بیرون اومدم. فرار نکردم. میدونی جمال، من از اون کارایی که دخترهای دیگه موقعی فرار کردن نکردم. مثلا پول برمیدارن، طلا برمیدارن، من هیچی بر نداشتم. حتی کارت پولم هم گذاشتم همونجا بمونه. کار خوبی کردم نه؟ دارم باهات حرف میزنم. آره خوب کردی. البته یه مقدار پول نقد به خودم آوردم. 10-20 روپیه داشتم، همونو آوردم. با خودم گفتم تو پولی داشته باشی یا نه، حالا محض احتیاط با خودم بیارم دیگه، تو را به دردمون میخوره. حالا تو چه فکری داری؟ کی و کجا بگیم که این اتفاقها افتاده؟ گوشیم هم خاموشه. اونا تا شب منتظر میشن. بعدش دارم فکر میکنم وقتی تو قطار نشستیم بهشون یه پیام میدم. اینو نمیگم که کجا و چطور دارم میرم. فقط اینو میگم که با تو هستم. اونا هم منتظر نباشن. اونا هم تو همین شهر دنبالم میگردن. بعد وقتی رسیدیم اونجا یه ذره صبر میکنیم، بعد همه چی رو بهشون میگیم. اگه اون آدم احمق تا اونجا اومد و سر و صدا به پا کرد چی؟ جمال تو که آدم داری. اون قیصر تو آدم داری دیگه نه؟ خود من تنها براش بسه. اون تا اونجا نمیاد، ولی اینجا
خیلی گرد و خاک به پاهم میکنه. به پدر و مادرم توهین میکنه. ولی تقصیر خودشونه که همچین بلایی سر دخترشون آوردن. اگه میمردم بهتر بود. پدر و مادرم هم یه بار اذیت میشدن و تمام. این پدر و مادرامون با همون چی کار میکنن؟ اول انقدر با عشق و محبت بزرگ میکنن، بعدش به اسم آبرو میدنمون دست یکی دیگه. بعدم باید یه عمر ذلت و خواری بکشیم. واقعا ببخشید. شیرینی عروسیمونو خراب کردم. خب پس اگه اینا رو نمیخوری همه رو پک کنیم ها؟ تو را به دردمون میخوری. ما نمیریم. ما روستای من نمیریم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.